رهبران اتحادیه اروپا از بریتانیا برای متهم کردن روسیه حمایت کردند که با استفاده از یک گاز اعصاب برای کشتن سرگئی اسکریپال جاسوس دو جانبه و دخترش تلاش کرده بود. رهبران این اتحادیه در نشست دو روزه خود در بروکسل که دیروز جمعه پایان یافت، خواستار معافیت از تعرفه‌های پیشنهادی آمریکا بر واردات فولاد و آلومینیوم شدند. گزارش هنری ریجول، خبرنگار صدای آمریکا، حاوی جزئیات بیشتری است. گرچه بریتانیا در حال خروج از اتحادیه اروپا است، اما در کانون توجه نشست دو روزه رهبران این اتحادیه بود. ترزا می، نخست وزیر بریتانیا، از همبستگی اتحادیه اروپا علیه روسیه تشکر کرد که برای کشتن جاسوس دو جانبه تبعی بریتانیا تلاش کرده بود. تهدید روسیه مرز نمی‌شناسد و تهدیدی است علیه ارزش‌های ما. سفیر اتحادیه اروپا در روسیه فراخوانده شد. چند کشور عضو این اتحادیه از جمله لیتوانی، لهستان و دانمارک اخراج دیپلمات‌های روسیه را بررسی می‌کنند. آلمان و فرانسه از امکان اقدامات بیشتر علیه روسیه خبر دادند. ما به صراحت گفته ایم که اقدام روسیه را تهدیدی جدی علیه امنیت مشترکمان تلقی می‌کنیم. مسکو بارها هر گونه دخالت در مسمومیت اسکریپال و دخترش را انکار کرده است. بریتانیا حدود یک سال دیگر رسما از اتحادیه اروپا خارج می شود. اما آیا می تواند پس از خروج باز هم بر حمایت اتحادیه اروپا حساب کند یا خیر؟ گفتگوها درباره چگونگی روابط آینده بین بریتانیا و اتحادیه اروپا در دوران انتقالی برای خروج آغاز شده است که تا حدود سه سال دیگر، یعنی 31 دسامبر 2020 تعیین شده است. بریتانیا در پی قراردادهای تجاری خارج از اتحادیه اروپا خواهد بود. واشنگتن اتحادیه اروپا را موقتاً از تعرفه‌های جدید برای واردات فولاد و آلومینیوم معاف کرده است. اتحادیه اروپا از اینکه این معافیت دائمی نیست خشمگین است. اینطور به نظر می‌رسد آمریکا می‌خواهد با نشانه گرفتن تفنگی بر سر ما با ما مذاکره کند. این راه صادقانه‌ای برای مذاکره با ما نیست که متحدان با ثبات یکدیگر در طول تاریخ بوده‌ایم. رهبران اتحادیه اروپا در نشست خود از عملیات نظامی ترکیه در خاک سوریه نیز ابراز نگرانی کردند. کاوه ادیب، صدای آمریکا.